درود خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز پنجشنبه خدمت شما عرض شود که 20 آگوست 2026 هست و من طبق روال تازه همین الان برق اومد و هنوز اینترنت بالا نیومده. ببینیم که امروز چطوری میتونیم کارمون رو انجام بدیم، آیا فرصتی به ما میده بازار و اینکه ببینیم اصلا چجوری حرکت کرده. باید ببینیم اینترنت بالا بیاد. من منتظر هستم. خب میبینید که توی سشن آسیا خیلی فشرده حرکت کرده، با باز شدن لندن کلا نزول کرده. حالا ببینیم که توی تایم نیویورک چجوری حرکت کرده. اگر که اینترنت ما بله به شدت پرقدرت، ببینیم که به کدوم نقطه رسیده. تایم 15 دقیقه و 1 ساعته. خب اینجا یه گره به شدت مهمه، ببینیم آیا میخواد که حرکت بکنه یا نه. بله رسیده به FVG تقریبا. FVG تایم روزانه و همینطور اوردر بلاک تایم 4 ساعته. اینجا هم بله به این اوردر بلاک تایم 1 ساعته رسیده. خب میشه توی این نقاط وارد، ببینم این تا کجا اصلاح میکنه. من اینجا وارد یک معامله خرید میشم دوستان. توی برگشتش به این نقطه‌ای که سقف قبلی که رد کرد، من وارد معامله شدم. حالا میتونه که سریعا بیاد و استاپ ما رو بزنه، اما من این ریسک رو پذیرفتم که توی این موقعیت وارد معامله خرید بشم. من این اکسپرت رو میخوام باهاش کار بکنم چون خیلی به کارم میاد، ولی گاهی اوقات هنگ میکنه. حالا نمیدونم به خاطر این اکسپرت، این اندیکاتورایی که گذاشتم، یعنی حجمش زیاد شده یا اینکه کلا خودش مشکل داره. ببینیم که حالا معامله‌مون به چه شکل پیش میره. من تیپی 2 رو هم میذارم، ببینیم که حالا این معامله به چه شکل پیش میره. خب تو تایم 1 ساعته میبینید که خوب داره حرکت میکنه. به نقطه حساسی هم رسید، این نقطه معتبر این اوردر بلاک و تا پایینش هم کامل، تقریبا تا پایین 50% هم کامل اومد. توی 15 دقیقه هم بذارید من درستش بکنم. یه ذره وقتی یهو که وارد بازار میشیم و برق و اینا چیز هست، یه ذره که بخوام تمرکز بکنم کارم رو درست انجام بدم هم یه ذره سخت‌تر میشه دیگه. ولی خب ورودمون فکر میکنم اگر که بخواد ادامه بده ورودمون بهینه است. من ببینم که توی بله دقیقاً به حضور شما عرض شود که FVG و اوردر بلاک تایم 15 دقیقه هم رسید. حالا امیدوارم که بخواد ادامه بده. به این گره تایم 1 ساعته رسید، میبینین اینجا هم خیلی معتبره. الان یه جورایی لگ اصلیمون توی تایم 1 ساعته این کفش هست و این سقفش هست. میتونه که تا 50%ش بیاد بالا، حداقل تا همین حدودا هم بیاد بالا، تا این کفهای قبلی، کفهای مهمی که شکوندشون. بله 50%ش دقیقاً اینجا ها میشه. حالا معامله دیروز ما خیلی جالب بود که دقیقاً اومد به تیپی 1.9 ما رسید. من ریسفیری کردم، اومد ریسفیری ما رو زد، یه ذره اومد پایین تر دیگه، رفت تا تیپی 5 مون هم دید. حالا ببینیم امروز به چه شکل پیش میره. اخباری هم که داشتیم حضورتون عرض شود که
اخبار رو هم ببینیم. بله، اخبار شاخص تولید فدرال رزرو هست که حالا به نفع دلار بوده و همینطور مدعیان بیکاری که این هم باز کمتر از پیش بینی ها شده و خب این میتونه به نفع دلار باشه و همینطور به نفع داو جونز. میتونه فکر میکنم تا اینجاها بیاد بالا، البته اگر که فشار فروش اجازه بده. میبینید خیلی فشار فروش بالاه. بله، این کندل ببینیم چطور بسته میشه. کندل نزولی خطرناکی بسته شد. تایم 15 دقیقه. خب کندل 15 دقیقه سعودی بسته شده. درسته یه فشار فروشی داره ولی سعودی بسته شده. این میتونه که نشون بده که بیشتر میخواد صعود بکنه. من فکر میکنم صعودش تا حداقل همین تیپی 2 ماه میتونه باشه. ببینید اگر اینجا رو وان لگ در نظر بگیریم 180 پیپ، از همینجا بخوایم تو لگش رو در نظر بگیریم بله تا اینجاها میتونه بیاد بالا. دقیقا تا همین اوردر بلاکی که اینجا هست امکان رسیدنش هستش. بله پرقدرت تیپی 1 ما رو رسید. خب من یادداشت میکنم مثلا برق نیست، کلا از همه چی عقب میافتیم. یعنی تا بازار که باز میشه خیلی هول هولکی میبینید که مثلا من میام اصلا فرصت نمیشه چیز دیگه ای بگم، یه سلام احوال پرسی میکنم و برم سر کار. واقعا حالا هیچ وقت اینقدر دقیق نبودن و الان چند روز خیلی دقیق سر از تایم، سر همون ساعت 3 میره، ساعت 5 میاد. این هر منطقه‌ای که رد میکنه یه فشار فروشی بهش میاد دیگه، چون بازار یه جورایی نزولی هست. ببینیم آیا میتونه ادامه بده یا دوباره فشار فروش زیاد هست. و ببینید الان رسید به این FVG یه هولش داد به سمت پایین. FVG تایم 15 دقیقه و این گره. حالا اینجا رو اگه بتونه ردش بکنه دیگه، حالا تا اون FVG و این گره دیگه ما تیپیمون رو گرفتیم. بله پرقدرت، چه کندل پرقدرتی بست. تیپی 1.5 ما رو دید. من میتونم ریسک فری بکنم، البته اینجا ریسک فری میکنم که گیر باشه که اگر بخواد اینقدر بیاد پایین دیگه کلا فکر میکنم بخواد برگرده دیگه. حالا توی تایم روزانه که بخوایم نگاه بکنید ببینید صورتون عرض شود که بزنید من بیارم این برتر یه ذره. بله این FVG که من مشخص کرده بودم دیروز و پیروز رسید به این گرهی که بود و این سقف قبلی که پرقدرت شکونده بودش و امروز رسید به این FVGش. این FVG یعنی اولین نقدینگی که تو تایم روزانه هست رسید به این FVG و با کل روز نزول کرد دیگه. میتونه حالا این اصلاحی بکنه تا حداقل کف قبلیش و دوباره بخواد بریزه. احتمالاً حالا تا اینجاها بخواد تا روزهای آینده برسه تا این گپ اول ماهش. ولی بازم قیمت هست دیگه، ببینیم که چطوری میخواد حرکت بکنه. بله تو تایم 4 ساعته بالاخره این لگ اصلیش رو شکوند و من الان لگ رو اینجا مشخص میکنم. حالا میتونه که به این 50% برسه اگر که خدا بخواد. بله میبینید دوباره خیلی پرقدرت اومد پایین. امیدوارم این دفعه نیاد ریسک فری ما رو بزنه دوباره بره بالا. هر دفعه داره این کار رو میکنه دیگه.
من امیدوار هستم که برسه، ولی خب باز قیمت هست و میتونه که قدرت بیاد پایین. بله رسیده به 50% لگش تایم 1 ساعته. دیگه بازار میدونه و معامله ما خیلی پرقدرت. بله دوباره داره حمله میکنه به ریسک فری ما. الان چندمین روزه که داره اینجوری رفتار میکنه توی تایم باز شدن بازار، توی معاملات ما. حالا بله اینم ریسک فری ما. باز هم مجدداً قیمت تا TP 1.5 من رفت، دوباره هم برگشت پایین و ریسک فری ما رو تاچ کرد. من سعی میکنم بهینه وارد بشم، سعی میکنم استاپم بهینه باشه، ولی حالا دیگه این هم مدلی. ولی خب دیگه از اینجا که اینقدر اومده پایین، الان اگر استاپ یعنی ریسک فری ما رو زده باشه بخواد بره بالا، واقعا دیگه خیلی سنگینه دیگه. چون من تو اصلاحش هم وارد شدم، خورده ای نمیشه گرفت. معامله درستی بوده به نظر خودم، حالا طبق پلنم بوده. جای خوبی وارد شدم، توی پول بکش وارد شدم، ولی خب دیگه قیمت هست و من خب بعد از اینکه قیمت اینقدر حرکت میکنه ریسک فری میکنم که دیگه اگر بخواد برگرده احتمال بازگشتش هم هست دیگه. به خاطر همین من ریسک فری کردم. ریسک فری من جای همچین در دسترسی نبود، ولی خب باز قیمت هست و احتمال داره که شاید تا اینجا هم دوباره بخواد برسه این FVG کوچولویی که اینجا درست کرده رو بخواد پر بکنه. میتونه هم از همینجا که الان ریسک فری ما رو زد بخواد برگرده بره بالا. در هر صورت این هم از معامله امروز من. خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و آخرین روز هفته شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.